Pişiya inci ya kuy ku pişiyara. Çan pişiya inci ya kuy kiyen. Çay mı girin kakay? Çay mı girin? Çay mı kirin? No. Assalamu alaikum. Aleykümselam. چی اول؟ خیرات تکلی. خوب هستین جان شمجور بخیرین. شما روز برای ایوانا خیال میرین گو چیزن؟ ما یک دفعه. خو جمعه. روزای جمعه؟ ما یک. خو چاول میندازین برای چرند پرندن؟ خو این یک پیشی دیگم دبل کدام آدی این ایرم گوشت بیدی اونن چی ما غلامونا خود خود دونده رایی بود اونن تو خود خود دونده رایی اون ایسیخ گرفته رفت. نام شما چیه؟ محمد انور. محمد انور. خو ماشاءالله. شما اول اونجی ده چیزا دکانای فایر برگرد دکان کپڑا داشتین نه؟ میشناسم ما شما رو. حالی دکان ایلک دین خالم؟ یال دکان ایلک. خو ماشاءالله اینینا کی است سرمایه آخرت است. ای شابه. بالکل. مولا علی علیه السلام موږ د دنیا کې است سرمایه آخرت ارزانه. مولا علی علیه السلام فرمان شیه موږ د دنیا سرمایه آخرت ارزانه. موږ سرمایه آخرت خو گرفته باین. این مینا تمام سرمایه آخرت است. باکل. خو ماشاءالله شما هم سرمایه آخرت جمع کرده رایی هستین. خدا قبول کنه. پیشم کلو پیشی است. یہ است علمدار روڈ ہزارہ قبرستان. اینمینجی خانه تمام اینمینجی است. تمام آخر اینمینجی همدنی است. اینمی خانه تمام است. مولا علی علیه السلام فرمان شیه موگه انسان برای آخرت پیدا شده برای ازی دنیا نه. مگه انسان برای مرگ پیدا شده برای زندگی نه. لہذا سامان آخرت خو گرفته باین. دی دنیا سامان آخرت ارزان است. خو ماشاءالله چقدر چاول آورده دین؟ 2 کیلو؟ خو 2.5 کیلو چاول. خو ماشاءالله برای چرند پرند. مولا علی علیه السلام فرمان چی است که در این دنیا انسان قدر قد خو جایداد داره. این شما میگرنین که اینا تمام خواه هستن قدر قد خو جایداد دارن. در این دنیا آدم برای ازی مصنوعی جایداد چی کارامونه تمام در جای انسان ممنه. لہذا عبرت بگرین دیگه. اموتا که ما گفتم مولا علی علیه السلام فرمان چیه موگه در این دنیا سامان آخرت ارزان است. سامان آخرت خو گرفته باین. باز مولا علی علیه السلام فرمان چیه موگه طرف آخرت خو جلدی کنین. طرف آخرت خو جلدی کنین. یا علی